خدایا تو را قسم میدیم به انبیایی که اینجا نماز خواندن عبادت به جا آوردن. تو را قسم میدیم به حضرت خضر، حضرت ادریس، حضرت صالح و سایر انبیا و اولی العزم. شما را قسم میدیم به عظمت این انبیا. حاجتهای ما را برآورده بگردن، مشکلات ما را برطرف بگردن، ما را از بیماری دور نگه دار، از مشکلات دور نگه دار. یا الله بچه ما را هم توفیق بده که اینجا بیان زیارت ها و اینجا مشرف بشن. خدایا ما را به خودمون واگذار نفرما. خدایا تو غفور رحیم هستی، از گناهان ما درگذر بفرما. ما را توفیق بده که کارهای نیک به جا بیاریم. ما را توفیق بده که واجبات را به جا بیاریم، از محرمات بپرهیزیم. خدایا اینجا میگه اینجا تشریف آوردن، از راه دور آمدن، از راه دور تشریف آوردن. خدایا سفر مشکلات سفر اینا را برطرف بنما. خدایا این زیارت از اینا قبول بفرما و اینا را دوباره توفیق بده که به این سفر نائل بیان، این سعادت را به دست بیارن. خدایا کسانی که التماس دعا گفتن از اونا هم خدایا بپذیر. کسانی که در این سفر میخواستن بیان نتونستن بیان از اونا هم بپذیر. کسانی که این زیارت را میخواستن بیان مشرف بشن ولی بدون زیارت از دنیا رفتن از اونا هم بپذیر. خدایا از اونا هم قبول بفرما. خدایا ما را در اهل بیت وابسته نگه دار. ما را از در اهل بیت جدا نساز. خدا نسل‌های آینده ما را با این در وابستگی بین اونا و این در ایجاد بفرما. ربنا آتنا فی الدنیا حسنه و فی الاخره حسنه و قنا عذاب النار. آخر برای مرحومین الفاتحه مع الاخلاص و الصلوات. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.